دیگر سوال گفتن من در جوانی نمازهایم را قضا کردم، فقط فرضاش خوانم یا که ویتر را هم قضا کنم. وای حاجی، اگر از راه پول یابی برای تو حلال است یا حرام؟ دیگر برادر سوال کردند سجده تلاوت چگونه است؟ اگر قرآن را ختم کنیم و بعدا 14 سجده کنیم جایز است یا نه؟ بابای حاجی من 2 مراتبه جراحی کردم. این کدام خواهری هست سوال کردن. بابای حاجی من 2 مراتبه جراحی کردم. از شوهرم جدا هستم. پدر و برادرانم به من صدقه فطر میتیند. آیا ممکن است که من مبلغ اونها را گیرم؟ ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلله فلا هادی له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز و گرامی، من با قسمی گویم دویمی برنامه، یعنی با سوال و جواب های شما میگذارم. پیش از آنی که انشاءالله باز چند سوال شما را جواب گویم، بسیار همون مصرع های بلندی حضرت مولانا جلال الدین رومی به ذهنم آمد که حضرت میگفت خواهی که در این زمانه فرد گردی یا در ره دین صاحب درد گردی، این را بجوز از صحبت مردان مطلب، مرد گردی چو گردی مرد گردی. برادران عزیز و گرامی، میگد مردان خدا خدا نباشند لکن زی خدا جدا نباشند. البته انسان همون مقام مردی، همون هیبت مردی، همون وقار مردی را میگه وقت پیدا میکنن که با مردان خدا اگر هم نشین باشد، اگر سخن مردان خدا را گوش اندازند، اگر محبت و میلشان به گوش کردن سخن مردان خدا باشد، اینها صاحب ناموس میشوند، صاحب ننگ میشوند، صاحب درجه و مقام میشوند. از این لحاظ حضرت مولانا را خدا رحمت کند میگه که خواهی که در این زمانه فرد گردی یا در ره دین صاحب درد گردی. البته تو خواهی که دائم نام تا به خوبی یاد کنند، دائم در حق تو گمان نیک پیدا شود، هر جا نام تا بگیرند از تو تعریف و توصیف کنند، یا اینکه در درون داخلی تو یک ننگ و ناموسی دینی پیدا شود، میگه ایرا میدانی که دعواش در کجای، طبابت ایرا میدانی در کجا هست، میدانی که این مقصد گنج از کجا پیدا کرده میتونی. این را بجوز از صحبت مردان مطلب، مرد گردی چو گردی مرد گردی. در کجایی که یک صحبت مردی خدا شد، حتما گوش انداز، تو این مقام این منزلت پیدا میکنی. میاییم برادران عزیز و گرامی به سری سوال های باقی مانده. دیگر برادر سوال کردند سجده تلاوت چگونه است؟ اگر قرآن را ختم کنیم و بعدا 14 سجده کنیم جایز است یا نه؟ یعنی برادرای عزیز شما میدونید که در 14 آیت از قرآن یا در 14 گویم موضع از قرآن سجده تلاوت است. یعنی وقتی که همون بعض خواهرها و برادرها برای ما گپ میزنن، همون قرآن ده بعضی قرآن ها ده اشاره هست که از دو طرفش بعضی اشاره های ماندن که یعنی معنا همین است که همین آیت به خواندنش سجده تلاوت به گردنت واجب می شود. برای همین اکو توصیه من همین است که شما اگر به شرط هر یک آیتی را که خواندین در زمانش همون سجده تلاوت کنین. خیلی انسانیه، اگر نکردیم ترک واجب می شود. ممکن یا فراموش کنیم یا ممکن که خدای مهربان مهلت ما تمام کرده باشد و ما اگر ای را انجام نداده باشیم یک واجب دیگه در گردنمان باقی میماند. برای من هر یک
آیتی را که شما از قرآن خواندین، سجده تلاوت بسیاری از برادران میپرسند همین قاعده اجرا کردنش چگونه است. همیشه شما میدونید که ما در زمین میشینیم، لوح میگذاریم و قرآن خواندن میگیریم. همین زمانی که آیتی همون گویم سجده را که با گردنمون واجب است وقتی خواندیم، همون زمان میتونید شما قرآن یک طرف گذارین، دیگر بلند شدن، نیت کردن هیچ چیزی نداره. فقط همون سر میمونید در سجدگاه سبحان ربی الاعلا، سبحان ربی الاعلا، سبحان ربی الاعلا. تمام سر میبرداری، با قرآن در پیشت میمانی و با دوامش خوانده رفتن میگیری. دیگر این سلام ندارد، این نیت ندارد و این دعا هم ندارد. اگر دعاهاش هم عزیزای خدا سجدت للرحمانی و آمنت بالرحمانی فاغفر لی ذنوبی، همین خیلی دعاها آوردن. خیلی دعا هم که کنی زیان ندارد، ولی ترکش هم که کنی زیانه. مقصد فقط سجده، همین یک سجده میکنی و با قرآن در پیش میمانی، دوام داده رفتن میگیری. خب سوال دیگری هست. بابای حاجی، اگر از راه پول یابی برای تو حلال است یا حرام؟ برادر عزیز و گرامی، البته این حالت هم گاه در انسان می شود. هر مبلغی را که شما اگر وقتی که از راه یافتین وای مبلغ شما نیست، شما را در گردنتون شریعت وادار کرده است که همین مبلغ معین نگیر. اگر تو مثال 1000 سامانی یافته باشی و در هر جا شرط نیست که گویی من 1000 سامانی یافتم، فقط میگویی برادرای عزیز من یک مقدار مبلغ یافتم. اگر کسی یگان مبلغی را گم کرده باشد بیاید برای من همون نشانهاش بگد، همون چی مقدار است مقدارش معین کند، انشاءالله تو سوما باید که با او کس پرداخت کنی. اگر به شرط کسی برای سراغ همین نآمد، اگر سالها هم که گذرد، این پول برادر عزیز در دست تو یک مبلغی بگیم نفری بیگانه در دست تو این باقی هست، برای این مبلغی تو نیست. اگر به شرطی که تو کمبغل باشی، بیچاره باشی، ناتوان باشی، در جان خود هم که صرفش کنی حق داری، ولی نیکی روزی که همین پولدار آمد و گوید که همون مبلغی من بود، همون نشانهاش گوید، مقدارش گوید، تو باید پول این آدم باز پس بگردانی. یا اینکه اگر خودت شرایط دار باشی ایره در یگان جو صدقه کنون، ولی پگا اگر همین پولدارها به سر پولشون که آمدن تو ضامنی، تو باید پول اینها را بگردانی. این از قاعده از راه پول یافتن. اما یک حالت برادرای عزیز، یک کس ما را در یک محفل سوال کرده بود. بعد وقتی من همین خیلی بیان کردم، یک برادر در همون محفل نشسته بود، گفت خی همین بابای حاجی همین نیاویش بهتره. من برای چی؟ گفت خیلی یک دردی سر بده این مقصد چیزی نبوده است که من از این خوب یعنی راحت کنم یا بگم که خیلی خدا مرا داد است. گفته با یک طریق شوخی، یعنی یک بگیم امانت بگیم یا یک چیزی که در گردن تو دائم این چیز برادر عزیز باقی میمونه. دیگر سوال کردن بابای حاجی من 2 مراتبه جراحی کردم. این کدام خواهری هست سوال کردن. بابای حاجی من 2 مراتبه جراحی کردم، از شوهرم جدا هستم، پدر و برادرانم به من صدقه فطر میتیند، آیا ممکن است که من مبلغ اونها را گیرم؟ البته صدقه فطر ای طرف پدر و مادر به فرزند اجازت نیست، یا فرزند به پدر و مادرش یا به خانوش بگیم به زنش به فرزنداش صدقه فطر بتد، زکات بتد جایز نیست. ولی اگر به شرط برادرها اگر آوردتیان، مثال برادر به برادر میتد یا خواهر به برادرش میتد یا برادرها به خواهر میتد، این بین برادرها و خواهرها اجازت از امکان دارد، ولی بین پدر و فرزند یکی صدقه فطر یکی زکات اینها اجازت نیستند.
دیگر سوال گفتن من در جوانی نمازهایم را قضا کردم، فقط فرضاش خوانم یا که ویتر را هم قضا کنم؟ برادران عزیز و گرامی، در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه انا نمازهایی که از ما نخواندیمشان آنها در گردنمان واجبند. برای همین در گردن ما واجب است که فرضها البته ادا کرده شوند. همچنان نماز 3 رکعت ویتر که در مذهب خودمان حکم واجب دارد، این را هم مجتهدای مذهب ابو حنیفه برادران گفتند که این را هم قضا داشتن در کار. بسیاری از برادران میگن که انا حاجی بابا شما فقط میگین مذهب امام ابو حنیفه یا ابو حنیفه گفته است. برادرای عزیز، من این را با گوش شما برای چی سخن ابو حنیفه میارم؟ فرق ندارد من گویم امام مالی گفت، امام شافعی گفت یا امام احمد حنبل گفت. من برای این سخن اینها را میارم که شما یکمش که دانین در کدام مذهب چگونه است، دوم بدانین که این صاحبای مذهب برادر همه منشأ و همه استدلالشون و همه دلیلشون از قرآن حدیث است. برای همین دیگر شرط نیست که من گویم که حدیثی را یا آیتی را برای شما بیارم. یعنی اینها ای را آوردن در زیرش همین مسئله را گذاشتن، من به سمع شما میرسانم. انشاءالله یک خدا خواهد برنامه دیگری هم گویم برای شما در باب سوال جواب میکنم. بعداً خدای مهربان اگر نصیب کرده باشد برای شما بعضی حدیث های دیگر هم مقصد معنا میکنم. همش مقصد همین است که خواهرها و مادرها و برادرها تا شما گوش اندازین و از این مسئله و از این سخنها استفاده برین تا دنیا و آخرت ما و شما زیبا و آباد شود. الله همگی شما را در پناه رحمتش نگاه دارد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.